سوره فاتحه در مکه نازل شده است و از 7 آیت عبارت است. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده و مهربان. این سوره را سوره فاتحه می نامند، زیرا افتتاح قرآن عظیم از این سوره آغاز می شود و این سوره را مثانی نیز می نامند، چون در هر رکعت نماز قرائت کرده می شود. این سوره دارای نام‌های دیگر هم هست، یعنی ابتدا می کنم خواندن قرآن را به نام الله و با مدد او. الله نام پروردگار است، معنایش نیست معبود برحق جز او. این نام از خاصترین نام‌های الله است و این نام را به غیر از او نام گذاریده نمی شود. رحمان صاحب رحمتی عام است که به آن صفت کرده شده است و رحمتش جمعی خلق را فرا گرفته است. رحیم یعنی مهربان با مؤمنان. این دو نام از نامهای الله تعالی است که اثبات کردن صفتی رحمت را در بر میگیرد. الحمد لله رب العالمین. ستایش الله را که پروردگار جهانیان است، یعنی حمد و ثنا بر الله بزرگ به صفتهای کمالش و به نعمتهای آشکار و پنهانیش، دینی و دنیویش. مضمون این آیت به امر دلالت می کند تا او را بندگانش حمد بگویند. تنها او سزاوار عبادت است، زیرا او آفریدگار خلق، قایم به امور آنها، با نعمتهایش تربیتگری جمع خلقش است و تربیتگری دوستانش است به ایمان و عمل صالح. الرحمن الرحیم. بخشنده مهربان. مالک یوم الدین. پادشاه روز جزاست. به غیر از او در روز قیامت هیچ پادشاه نیست و آن روز روز پاداش عمل هاست. این آیت برای نمازگزار در هر رکعت آگاه کننده است به روز قیامت و مسلمانان را به عمل صالح روانه می نماید و از عملی بد باز می دارد. ایاک نعبد و ایاک نستعین. تنها تو را می پرستیم و تنها از تو یاری می جوییم، یعنی ما تنها تو را عبادت می کنیم و در جمع کارمان از تو یاری می جوییم. تمام امر از آن توست، هیچ کس مقدار ذره از آن صاحب شده نمی تواند. این آیت دلیل است که بنده نمی تواند چیزی را از نوعهای عبادت برای غیر الله صرف نماید، به مانند دعا، مدد جستن، ذبح و طواف. و این آیت نیز شفای دل هاست از بیماری های خودنمایی و خودپسندی. اهدنا الصراط المستقیم. ما را به راه راست هدایت کن، یعنی ما را ارشاد و دلالت نما به راه مستقیم و توفیق فرما و بر آن استوار کن تا به دیدار تو مشرف شویم. و آن راه اسلام است، راهی است که بنده را به رضایت الله و جنتش میبرد. بنده سعادتمند نمی شود تا مادامی که در این راه مستقیم نباشد. صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. راه کسانی که آنها را نعمت داده ای، نه آن راهی که بر آنها خشم گرفته ای و نه راه گمراهان، یعنی راهی که تو نعمت خود را برایشان ارزانی نمودی
از پیامبران، صدیقان، شهدا و صالحان که آنها عهد هدایت و استقامتند و ما را نبر به آن راهی که تو بر آنها خشم گرفته ای. آنان کسانی بودند که حق را دانستند و به آن عمل نکردند و آنها یهودیانند. و نگردان ما را از کسانی که ره گم کردند. آنان کسانی اند که هدایت نیافتند و گمراه شدند و آنان نصارایند. این آیت شفا است برای قلب مسلمان از این کار حق، جهل و گمراهی. بزرگترین نعمتی که الله تعالی بر بندگانش ارزانی کرده است این اسلام است. علما اتفاق کردند بر آن که لفظ آمین از آیت سوره فاتحه به حساب نمی رود. از این سبب در قرآن آن را کتابت نکردند. معنای آمین این است که الها قبول نما. سوره فاتحه در مکه نازل شده است و از 7 آیت عبارت است. شما ترجمه سوره فاتحه را از قرآن کریم و ترجمه معنای آن در روش تفسیری میسر به زبان تاجیکی شنیدید.